خبرگزاری رسمی خاور خبر داد که 25 اپریل سال 2024 باز 47 شهروند تاجیکستان 15 زن، 17 دختر و 15 پسر را که اعضای 13 عائله بودند توسط هواپیمای مخصوص از جمهوری عربی سوریه به وطن برگردانیده شدند. در فرودگاه دوشنبه آنها را معاون سروزیر تاجیکستان دلربا منصوری، معاون یکم رهبر دستگاه اجرایی پرزیدنت فردوس حیاتزاده، یاردمچی پرزیدنت عاید به مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه عبدالله رحمانزاده، رهبران وزارت و اداره‌های دخلدار و دیگر شخصان مسئول پیشواز گرفتند. در عموم در دوام سالهای 2017-2024 در چند مرحله از عراق و سوریه نزدیک 400 شهروند تاجیکستان اکثرا کودکان به وطن برگردانیده شدند. نقش اساسی را برای از سوریه و عراق پس آوردن شهروندان تاجیکستان سفیر تاجیکستان در کویت زبیدالله زبیدزاده بازی کرده است. او تازه چند روز قبل برای مذاکره مسئله برگردانیدن گروه نوبتی شهروندان تاجیک به سوریه سفر کرده بود. خبر برگردانیدن شهروندان تاجیک از خاورمیانه را همچون تشبث پرزیدنت امامعلی رحمان به قلم داده نوشته است که مسئله برقرارسازی به حیات مقرری مطابق نمودن و با جای کار و تحصیل تامین نمودن زنان و کودکان از این منطقه عملیات‌های جنگی برگردانده شده زیر توجه مخصوص پرزیدنت امامعلی رحمان و حکومت جمهوری تاجیکستان قرار دارد. ماه یولی سال 2022 حکومت تاجیکستان 146 شهروند خود را از لاگرهای سوریه به وطن آورده بود. 12 ماه سال 2023 گروه دوم شهروندان جمهوری تاجیکستان عبارت از 140 عضو 29 عائله با شمول زنان، نورسان و طفلان خردسال توسط پرواز مخصوص با هواپیمای شرکت سوریگی شام وینگز از جمهوری عربی سوریه به وطن برگردانیده شدند. همراه با 104 شهروند تاجیکستان در این هواپیما 5 شهروند قزاقستان نیز از سوریه آورده شدند. روند برگردانی تاجیکستانیان که در لاگرهای گریزگان عراق و سوریه قرار دارند اینک چند سال باز ادامه دارد. این روند با مشکلی ولی به هر صورت پیشرفت افتاده است. به حساب مقامات تاجیکستان در لاگرها و محبوس‌های سوریه و عراق حدود 500 تن از زنان و کودکان تاجیک باقی ماندند. آنها اعضای خانواده‌های تاجیکان اینند که در وقتش به دام فریب مبلغان سازمان‌های جنگجو اساساً به دام داعش افتاده برخی خانه‌خیز به منطقه‌های جنگ زده خاورمیانه رفتند. به حساب مقامات تاجیکستان در میانه‌های دهه دوم عصر 21 در سالهای اوج تبلیغات امیسارهای سازمان‌های تندرو در خاورمیانه بیش از 2000 نفر از شهروندان تاجیکستان از جمله 10 نفر آنها خانه‌خیز یعنی همراه با زن و فرزندان و حتی پدر و مادران پیرشان به سوریه و عراق رفته به صف این گروه‌های جنگجو اساساً به صف داعش پیوستند. به مقامات دیپلماتی تاجیکستان اساساً به سفیر تاجیکستان در کویت زبیدالله زبیدزاده مؤثر شد که سال 2017 89 کودک تاجیک را از عراق، ماه یولی سال 2022 باز 146 زن و کودک تاجیک را از سوریه و ماه سال گذشته 104 زن و کودک و امسال باز 47 زن و کودک تاجیک را بازم از سوریه به وطن برگرداند. ولی در عموم به وطن برگرداندن بخصوص همسران جنگجویان تاجیک به مشکلی صورت میگیرد، چون که در عراق 10 نفر آنها با جرم مساعدت به فعالیت‌های تروریستی محکوم به سالهای طولانی زندان و چند زن تاجیک و ازبک تا محکوم به زندان عمر بود شدند. ماه اپریل سال 2023 یک گروه زنان تاجیک در زندان زنانه روسفه در شهر بغداد پایتخت عراق به نشان اعتراض به اتهامات ساخته و مجازات ناعادلانه و با طلب آزادی بلافاصله اعلان گرسنه‌نشینی کرده بودند.